درس ما را ما ادامه میتیم از برنامه ورد. آخرین درسی که ما کار کردیم در قسمت منیوی دیزاین بوده که به نام پیج بک‌گراند بود و امروز ما منیوی لیاوت کار میکنیم. اساسا لیاوت کارش بالای صفحه است، که شما حاشیه زیر تعیین میکنین یا جهت زیر دور میتین به صورت عمودی یا افقی تغییرش میتین، و یا ای که متنی که در داخل از صفحه نوشته میکنین چند کالم باشه، از سمت چپ و سمت راست فاصلش چقدر باشه، این کارا را ما کلش در قسمت منیوی لیاوت انجام میدیم. خب اولین گزینه‌ای که در وجود داره به نام مرجنس است. مرجنس حاشیه صفحه را ما امرایزی تعیین میکنیم که ما را قبلا هم در منیوی فایل بخش پرینت به نام مرجنس یک گزینه بود که کار کرده بودیم که انشالله واضح بوده بر شما و لازم نیست که من دوباره ایره ایجا کار بکنم. خب اساسا متن نظر به حاشیه صفحه تعیین میکنه. ببینین اگر من در این قسمت کدام متنی را نوشته بکنم از سمت چپ به اندازه 1 اینچ فاصله داره، چون اینی اندنت یا همو حاشیه صفحه را متوسط رولر که اگر کم زیاد بکنم متن از همو قسمت نوشته میشه. حال ایره من هم از اینجا میتونم این کار انجام بدم، سمت چپ سمت راستی رو برم، و هم میتونم که از قسمت مرجنس بیم کم و زیاد بسازیم. ببینین تقریبا من نیمه ساخته میره، نیمه از سمت چپ و هم تو از بالا، از سمت راست و هم تو شاید از پایین. خب حالت نرمالش است که از سمت چپ و سمت راست به اندازه 1 اینچ متن ما نظر به حاشیه صفحه تفاوت داشته باشه. حالا اگر ما اینجا متن نوشته میکنیم به یک فاصله منظم جدا شده است. و موضوع دیگه که دیگه میاد به نام اورینتیشن است که ما جهت صفحه خود میتونیم به حالت عمودی یا افقی قرار بدیم، پورتریت یا لندسکیپ. اگر شما پورتریت قرار میتین متن به صورت عمودی در متن به این شکل در کاغذ نوشته میکنین، یعنی مثل کاغذ سفید به صورت استاده است. و اگر باز در اورینتیشن می لندسکیپ کلیک میکنین کاغذ به صورت افقی یا افتاده نمایش داده میشه. خب موضوع دیگه که میاد اینجا به نام سایز است. سایز اندازه کاغذ ما را تعیین میکنه. مثلا ما عموما در دفاتر که کار میکنیم اندازه کاغذ ما A4 می باشه، ولی بعضی از اوقات که شما نیاز داشته باشین پرنتری را دارین که نوعیت چاپش یا لیتر است، طور مثال لیگل است، A5 است، A3 است، A2 است، A0 است. باز شما میشه که تعیینش بکنین. این انواع مختلف کاغذ هاست، میاین انتخاب میکنین. اگر در اینجا منظم یا مو چیزی را که شما کار داشتین نیافتین، میرین در بخش مور پیپر سایز، میرین از اینجا پیپر سایز همو نوعیت کاغذ مورد نظر خود پیدا میکنین. بازم اگر در اینجا پیدا نکردین طول ارزش شما از اینجا میشه که تعیین بکنین. مثلا دو چند ورق A4 چی است؟ A3 است. این حالا طول ورق A4 297 میلیمتر بر 210. این طول عرض ورق A4 است که ما میتونیم اینجا تعیینش بکنیم. به صورت افقی ما جورش کردیم. این حال میشه شما به صورت عمودی هم جورش کنین. این را پایین نوشته کنین به این شکل. ببینین این حال اگر شما این را دو چند بسازین، 210 را میسازین 420 میلیمتر بر 297 ضرب 2 اگر بکنیم چقدر میشه؟ در برنامه اکسل میریم میره دو چند میسازیم. 297 اینجا 2 باشه مساوی اینی ضرب 2 594 اینجا نوشته میکنیم. حالا ببینین ما تانستیم که ورق A2 ببخشید A3 جور بکنیم. خواهی شد وظیفه پیج ستابی که در بخش سایز قرار داشت.
و ما اینجا تانستیم که پیج نوعیتش تغییر بدیم. بعد از پیج سایز گزینه‌ای که میاد به نام کالم است. کالم وظیفه‌ش است که شما میتونین در داخل صفحه که بر شما نمایش داده میشه متن به چند ردیف نوشته بکنین. مثلا شما اگر اخبار دیده باشین، مجلات دیده باشین، متنی که نوشته میشه به صورت ستونوار نوشته شدگی است. ببینین من یک متن اگر نوشته بکنم مثلا به این شکل خالی یک کالم نوشته است. اگر ما بیایم در بخش کالمز تو را بزنم، این کالم که تکمیل میشه باز در پهلوش کالم دیگه شروع میشه به این حالت. همین میشه که شما 3 کالم بسازین، 4 کالم بسازینش. صحیح؟ این وظیفه کالمز شد. موضوع دیگه که میایم در بخش برکس است. برکس وظیفه‌ش است که بر ما یک وقفه ایجاد میکنه. وظیفه‌ش است اصلا که بر ما سکشن ایجاد میکنه. سکشن هم شما قبلا در بخش فایل هم کار کردیم، در بخش هیدر ان فوتر هم کار کردیم که کاربرد از این زیادتر است. و بازالاتش فرق میکنه. شما میشه که در هر قسمت خواستین از استفاده بکنید. خود طور نمونه ما چند حالت از این میشه که به صورت عملی کار بکنم. حالا اگر ما در بخش برک میم، اولین گزینه که در اینجا وجود داره به نام پیج است. پیج وظیفه‌ش است که برای ما یک صفحه جدید، یعنی اگر ما کرسر ماوس در قسمتی از متن قرار میتیم، اون متن میبره در صفحه جدید یا صفحه بعدی. ببینید من اینجا کرسر ماوس قرار دادیم، حال میم در بخش برکس. سعی کنین در اینجا جدا هم ساخته، یکی پیج برک داریم ما، یکی سکشن برک داریم. خب حال اینجا ما برای ما سکشن ایجاد نمیکنه، فقط انتقال میته متن از یک صفحه به صفحه دیگه، از یک کالم به کالم دیگه، یا به صورت تکست رپینگ که در زیرش یک کپشن. مثلا شما یک شکلک دارین، در زیر شکل میخواین که یک متن نوشته بکنین، کپشن بتین برش، باز از طریق تکست رپینگ این کار انجام میتین. خب ما حالا پیج میزنم، ببینین از جای کرسر قرار داشت مطابقی متن انتقال داد به صفحه بعدی. و گزینه دومی که در اینجا وجود داره به نام کالم است. این کالم اساس کارش در بخش خود کالم هاست. چه قسم؟ مثلا یه صفحه نمایش ما اگر کالم داشته باشیم 2 کالم، من اینجا کرسر ماوس قرار میتم، از اینجا میام در بخش بریک کالم میزنیم، متابقی متن از اون جای کرسر ماوس قرار داره انتقال میته به کالم بعدی. و وظیفه تکست رپینگ هم ای است که ممکن به اندازه یک لاین متن ما را پایینتر انتقال میته که ما برای تصویر یا برای شکل اگر باشه کدام چی اضافه بکنیم، کپشن یا یک متن اضافه باز کار انجام میده. فکر کنین همینجا اگه ما یک شکل می داشتیم، وقتی کرسر ما سج قرار میدادیم برای ما یک لاین دیگه ممکن اضافه بکنه، در داخل از میشه که ما متن مورد نظر خود قرار بدیم. اما گزینه پایینی که در اینجا وجود داره سکشن برکس است، برای ما یک وقفه یا یک فاصله چی ایجاد میکنه، به صورت بخش بندیش میسازه. یعنی اینکه بخش اول شما ایجاد میکنین، بخش دوم، بخش سوم که کاربردش متفاوت است، ما در حالتهای مختلف از او استفاده میکنیم. خب که ما مثال هم دادیم، در بخش انزرت هیدر ان فوتر استفاده کردیم، در بخش ترک چنج، در بخش منوی فایل که می آمدیم انفو رستریکتیدی تنگ، در این بخش بسیار موضوع استفاده کردیم. و فعلا موقعیت دیزی که شما چه قسم برک ایجاد میکنین، وارد منوی لیاوت میشین، در تب پیج ستاپ برکس اینجا وجود داره. حالا ما از نکست پیج استفاده میکنیم، کانتینیوس یا ایون پیج یا آت پیج. نکست پیج وظیفه‌ش است که کرسر ماوس شما در هر موقعیتی که قرار میتین متن متباقی را انتقال میته به صفحه بعدی و همچنان از اموج یک سکشن جدید هم ایجاد میکنه. ببینین یک پاراگراف، 2 تا 3 تا، وقت کرسر آمده بالای از این 3 پاراگراف قرار دادیم. حالا میم در بخش بریک نکست پیج بزنیم، ببینین چی تفاوت ایجاد میکنه. مکمل متن انتقال داد به صفحه بعدی و در پهلوش اینجا یک سکشن جدید هم بر ما ایجاد کرد. خب اگر ما بیم در بخش بریک کانتینیوس بزنیم، به این معنا کانتینیوس که این پاراگراف ها با این پاراگراف با هم وصل هستند، اما یک بریک یا یک بخش دیگه هم در می صفحه در می پاراگراف بعدی ما ایجاد میکنه. سعی کنین بریک میم کانتینیوس میزنیم، حالا اینجا شد سکشن دوم و اگر در پاراگراف بالای کلیک کنین سکشن اول. و گزینه آد پیج و ایون پیج هم وظیفه‌ش است که برای ما بریک ایجاد میکنه. مثلا شما صفحه تاق هستین، در صفحات تاق براتون بریک ایجاد میکنه، سعی کنین
ما اینجا 3 صفحه داشته باشیم، کرسر اینجا قرار میتیم. وقتی که شما بالای برکس میرین ایونت پیج یاد پیج میزنن، بر شما سکشن ایجاد میکنه در صفحات جفت و صفحات تاق. مثلا جای کرسر موس قرار میتین اطلاعات انتقال میته به صفحه تاق یا اطلاعات انتقال میته به صفحات جفت و اونجا یک بخش جدیدم بر شما میتونه که ایجاد بکنه. این شد وظیفه برکس که انشاءالله ما کاربرد زیر کارم کردیم. دارنده هم انشاءالله در بخش رفرنس یک کمک دیگه هم در این مورد در بخش تیبل آف کانتنتس که آمدیم میشه اشاره بکنیم موضوع را. و در بخش منوی فایل انفو هم او را تشریح کرده بودیم. حالا میم دوباره در بخش لیاوت بعد از بریک ما لاین نمبر داریم. لاین نمبر وظیفه‌ش است که شما اگر در داخل خب وقتی که ما بیم در بخش بریک، ببخشین در بخش لاین نمبر، خب فعلا نن است ما کانتینیوس انتخاب میکنیم. بر ما میتونه که لاین نمبر ایجاد بکنه به شکل هر لاین برش نمبر میته. خب خب ما از این متن از این صفحه اول یک کپی میگیریم، ببینین پیستش میکنیم. سکنین ما قبلا یک کار دیگر رو انجام دادیم، این که سپریت ایجاد کرده بودیم یا سکشن ایجاد کرده بودیم. سکشن وظیفه‌ش است که در بخش بریک که آمده بودیم ایونت پیج آت پیج، وقتی که شما یک متن هم کپی میگیرین، چون شما صفحات تاق جفت در نظر گرفتین، اگر شما در صفحه تاق بخواین که یک متن پیست کنین، باز مطابقش میره مطابقش در صفحه دیگه تاق، مثلا صفحه اول از مطابقش میره صفحه سوم. که ما این کار قبلا انجام دادیم، بسیار کاربرد جالب داره. مثل که من حالا متن کپی گرفتم، در صفحه اول کپی بود، در صفحه سوم کپیش آمده، صفحه پنجم آمده، هم تو صفحه هفتم آمده. چرا؟ به خاطر از اینکه ما از اینجا آد پیج انتخاب کرده بودیم. خب حالا او را میگذاریم. اساس گپ ما بالا عزیز که ما چی کار میتونیم انجام بدیم بالای خطوط. حالا ما خطوط ما را میتونیم نمبر داشته باشه، نمبرشان ادامه داشته باشه. مثلا در صفحه اول خطوط ما نمبر داره، صفحه دوم و سوم هم تو ادامه داره. جایی که انتر شده باشه کلش شماره میزنه. اما گزینه دیگه که در اینجا وجود داره ریستارت ایچ پیج، شماره ریستارت شه و شروع شه از هر صفحه دیگه. مثلا ببینید در این صفحه پس اول شده، در این صفحه پس از اول شروع شده. و در بخش لاین نمبر که بین اینجا نوشته است ریستارت ایچ سکشن، مثلا شما در هر سکشن تان میتونین که شماره صفحه را از نو بسازین. ببینین تا جایی که سکشن جدید ایجاد میشه میتونه که برای ما چی بسازه، شماره را از نو شروع بکنه. این حال فکر کنم که ما سکشن ایجاد نکردیم تا فعلا. اگر ما بیام در این قسمت قرار بگیرم و در بخش بریک کانتینیوس بزنیم، حال ببینیم میم در بخش لاین نمبر ریستارت سکنین، در اینجا شماره گرفت اما در اینجا نگرفت. در اینجا پس میزنین که ریستارت سکشن، بر ما پس از اون سکشن جدیدی که هست شماره را شروع میکنه. این وظیفه لاین نمبر است که شما میرین و به اختیار خود هر کدامش که خواستین انتخاب میکنین. یا اینجا گزینه دیگه که وجود داره suppress for current paragraph، تنها اون پاراگراف مورد نظری که ما میخوایم اون رو چی بکنه، جدا بکنه یا چی بسازش، خاص بسازش. ببینین مثلا ما در این سکشن ما لاین نمبر ایجاد کردیم، حالا میریم بالای suppress for current paragraph یک بزنیم، این چی میکنه، خاص میسازه، جدا میسازه یا شماره از را میتونه که از بین ببره. یا اگر پس ما غیر فعال بسازیم اون را میتونه که شماره را دوباره ایجاد بکنه. این وظیفه لاین نمبر شد. گزینه دیگه که وجود داره در اینجا به نام هایفنیشن است. هایفنیشن، خب هایفنیشن وظیفه‌ش است که شما اگر در داکومنتتان متن نوشته میکنین و پاراگرافتان در آخر یا حاشیه صفحه که میرسه ممکن دیگه متن جایی نشه، ادامهش میاد در پایین قرار میگیره. حالا به خاطر وصل ساختن لاین بالایی با لاین پایینی توسط یک دش او را میتونه ارتباط بده. ببینین من مثلا اتوماتیک انتخاب کنم، یعنی جا ورده the L elements
او را ایف نشان داده، چون اینی با این چیز در ارتباط است. در غیر از او ایف نشانش اگر از بین ببریم، کنترل زیت زدم، این المنتس باید خوانده شود. ایف نشان یا همون داش وظیفه‌ش است که یک کلمه را اگر کدام جای مشکنه یا شکستگی ایجاد میشه، توسط از ما میتونیم دوباره او را وصل بسازیم. که با شما میرین هایفن نشان آپشن هم دارین، از اینجا به اختیار خودتان به صورت پیشرفته تغییر میتونین و منوال هم که هست، منوال باز به صورت تنهایی میشه که شما از اینجا تعیینش بسازین به چه شکل باشه یا اسم میگین، همونطور یک ارتباط براتان ایجاد میکنه. خب حالا ما بعد از هایفن نشان گزینه دیگه که میخوانیم پاراگراف است. یک پاراگراف شما چقدر جهتش یا طول عرضش تعیین میکنین. خب سعی کنین اگر ما بیام در این بخش پایین کلیک کنم، یعنی اندنت که ما شما میگفتیم میره حرکت میده، سمت چپ و سمت راست میبره و همون طرف سمت راستش هم میتونیم رایت ببینین زیاد بسازیم، انشالله که بازی معلوم میشه، به صورت پریویو هم برای ما نشانش میده. خب و همون تو قبل از پاراگراف ببینین یا بعد از پاراگراف هم برای ما میتونه که فاصله ایجاد بکنه. انشالله که واضح بوده باشه. موضوع دیگه که میاد در بخش ارنج است. ارنج هم تنظیم ساختن یا منظم ساختن یا ترتیب کردن، به ترتیب در آوردن چی اشکال یا تصاویری که ما داریم. میره ما قبلا بالای تصاویر و اشکال که در منوی انزرت بوده ما کار کردیم. مثلا شما یک شکل درج میکنین، ببینین دو تا شکل دارین، حالا میخواین که یکیش مقابل دیگهش قرار بگیره، این کار شما توسط ارنج انجام میدادین. یعنی بخش ما مکمل کار کردیم که در منوی لیاوت هم امو گزینه کا وجود داره. حالا شما موقعیت قرارگیری از زیره، ای که در مقابل قرار داشته باشه، در عقب متن بره، یا ای که موقعیت مشخصی که نمایش بتین یا نمایش نتین توسط سلکشن پن ببینین پنهانش میسازین، پس نمایشش میتین، یا الاین جهتش تعیین میکنین به کدام سمت باشه، سمت چپ، سمت راست، موقعیت قرارگیریش شما میشه که از تعیین بکنین. ما مکمل منیوی لیاوت هم امروز کار کردیم. روز بعدی بخیر میشه که بالای رفرنس کار بکنیم. رفرنس اساس کارش چی است؟ باز انشالله که درس بعدی او را تشریحات ساختیم. وقت خوش، بخیر باشین.